کیش جزیره‌ای تو قلب خلیج فارس که با زیبایی‌هایی که داره هر ساله گردشگرای زیادی رو به خودش جذب میکنه. کشتی یونانی از مهمترین نمادهای جزیره کیشه. مسافرای زیادی برای تماشای اون به این ساحل میان و همین خاطر که در کنار این کشتی پارک بزرگی با امکانات خیلی زیادی ساختن. اگر هم میخوای تجربه متفاوت و ویژه‌ای تو کیش داشته باشی، هرگز شهر زیرزمینی کاریزو از دست نده. تو عمق 16 متری زمین شهری رو مشاهده میکنی که در گذشته به عنوان قنات شناخته میشه و سقف اون بستر دریا بود و اما شگفتی‌های این جزیره به پایان نمیرسه. تو قسمتی از این جزیره باغ پرندگان وجود داره که حیوانات و پرنده‌های بسیار زیبایی رو تو خودش جا داد. بازدید از این باغ بهتون فرصتی میده که تو دنیای فلامینگوها، توتی‌های رنگارنگ، طاووس‌ها و کلی پرنده‌های باشکوه دیگه بتونید قدم بزنید. کیش فقط یک جزیره نیست، یک تجربه کامله.